من دکترای تاریخ دارم، از دانشگاه دونی دیدرو گرفتم این مدرک رو و یه کارشناسی در زمینه کامپیوترم دارم که باز از همین دانشگاه گرفتم. تو این 16-17 سالی که من تو این دانشگاه بودم خب طبیعتاً خیلی متد یاد گرفتم، متد کار یاد گرفتم. به دلیل به هر حال تحصیلی که کردم و اینا، این در نظرم بود که باید یه موضوع رو بگیرم و اون موضوع رو در واقع در درش بیشتر جستجو کنم و سعی کنم پیش ببرمش و در واقع چون علاقم عکاسی بود خب عکاسی رو پیشنهاد کردم. سال 1380 این گالری رو با نمایشگاه عکس‌های آقای کیارستمی شروع کردم. اول اصلا فکر نمی‌کردم مشکلی باشه، ولی همینطور که پیش رفتیم متوجه شدم که این کار بسیار سختیه. تا امروز که در واقع تقریباً 13مین سال این گالریه، در واقع من در موقعیتی هستم که قید فروش مناسب رو زدم و در واقع میدونم که من هرگز قرار نیست که در این زمینه اتفاق مالی عجیبی برام بیفته. عکس مدیوم مستقیمیه. خب ما ابستره نداریم در زمینه عکس. وقتی که حرفی میخواد توش گفته بشه اون حرف به طور مستقیم زده میشه و خیلی به سختی ممکنه که عکاسی جایی بیشتر به عنوان دکوراسیون استفاده بشه. در واقع عکس خیلی فروشش سخت‌تره و گالری که موضوعات مختلف رو برای فروش در فضای خودش مطرح میکنه خیلی شانس فروش بیشتر داره تا گالری که فقط میخواد توی عکس متمرکز بشه. متاسفانه یا خوشبختانه نظر مشتری ها اصلاً برای من تعیین کننده نیست. در واقع من یه خط هنری رو مایلم دنبال کنم و حاضر نیستم به خاطر سلیقه حاکم در واقع یه چیزی رو که بیشتر ممکنه فروش بره نشون بدم. هرگز موتور راه ابریشم مسئله مالی نبوده و نخواهد بود. یعنی هر اتفاقی بیفته، ما اصلا یه دفتر فروش هم اینجا باز کنیم، بازم آخرش اون نگاهی که من میخوام به جامعه امروز خودم بکنم تو این 12 سال کردم، اون برای من ارجحیت داره به اون بخش فروشش. به هر گالری یه بینشی داره، یه خط هنری داره که معمولاً دلش میخواد اون خط هنری دنبال بشه. اینجا ما خب خیلی پیشنهاد داریم، خیلی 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 زیاد. شاید روزی 3-4 نفر به ما مراجعه میکنن و مایلن اینجا نمایشگاه عکس بذارن. ما حالا سعی میکنیم که اونایی که بیشتر با کار ما منطبقه در واقع اونا رو معرفی کنیم و کاراشون رو نشون بدیم. عکسایی که اینجا به دیوار زده میشه زبان منه. من وقتی که یه انتخابی میکنم در واقع به این وسیله خیلی صحبت‌ها رو میتونم بیان بکنم. اینجا در واقع برای من یک جوری آینه یه اجتماع، یه نسل. البته این صحبت خیلی وسیعه، نه اینکه من ادعا کنم که همه چیز رو ما میتونیم نشون بدیم، ولی اون چیزی که برای ما جالبه و عمدتاً مایلیم نشون بدیم اینه. من وقتی که به یه عکس نگاه میکنم خیلی چیزا میبینم. در عین حال خب عکس رو میبینم و ارزش هنریش رو مجبورم به یه نوعی
بررسی کنم. بلافاصله اجباراً باید مثلا به این نگاه کنم که نورش چطوره، کادرش چطوره، آیا به اندازه کافی در واقع اون عکاس زبده بوده که از امکانات روز استفاده کنه برای اینکه از لحاظ تکنیک اون عکس به نتیجه برسه. بعد مجبورم در واقع به چاپ اون عکس نگاه کنم، بعد مجبورم به قاب اون عکس نگاه کنم، موضوعش طبیعتا خیلی برام مهمه. بعد از دیدگاه تماشاگرها در واقع بازدید کننده ها به عکس نگاه کنم. بعد مجبورم از لحاظ اشخاصی که به ما مجوز میدن برای عکس‌ها رو به دیوار زدن، از دید اونا به عکس نگاه کنم. بعد مجبورم از دید کسایی که حتی مسئول این کار نیستن و ممکنه که بیان و ممکنه یکی از عکسای ما به هر حال حساسیتاشون آسیبی برسونه عکس رو نگاه کنم و غیره و غیره دیگه، از خیلی لحاظ. برای باز کردن یک گالری تخصصی عکس باید صبر زیاد داشت. حتما اول همه، و باید قبول کرد که باید وایستاد و این کار رو جلو برد. اگه آدم علاقه داشته باشه خیلی جالبه، خیلی کار جالبیه، برای اینکه همینطوری درا باز میشه، یکی یکی درا باز میشه. میدونی مثلا همین حضور ما تو پاریس فوتو، الان من همینطوری با یه جمله میگم، ولی این چیزی نیستش که به این آسونی در واقع بشه بهش راه پیدا کرد. تمام دنیای عکاسی فرانسه رو من بسیج کردم، گفتم شما باید ما رو ببرین اونجا امسال، و هم بردن ما رو. یه دنیای جدیده، یه افراد دیگه این، میدونی هر کدوم از اینا آدم رو یه ذره بزرگتر میکنه، یه ذره بالا، یک ذره به عقل آدم اضافه، یا مثلا میدونی به آدم حداقل به فکر کردن وامی داره. خیلی جالبه، خیلی دنیای جالبی. این در واقع بازم داستان این بالانسیه که پیدا میشه، حتی اگر که فروش به اون شکل به وجود نیاد، همین این درهایی که یکی بعد از دیگری باز میشه و این در واقع چشم انداز پیوستن این جویبار به یه رودخونه و حالا شاید انشالله به یه دریا و شاید انشالله به یه اقیانوس، باعث میشه که آدم تمایل به این داشته باشه که این کار رو ادامه بده. در ابتدای اون راهی هستیم که مثلا گالری آلفرد استیگلیتز در سال 1800 خورده‌ای در آمریکا داشته. اون اواخر در واقع قرن 19 اولین گالری عکس در آمریکا به وجود اومده و هنوز که هنوزه خب عکس جزو پرفروشترین آثاره، بنابراین دلیلی نداره که توی ایران ما از این قاعده مستثنا باشیم. فراز و نشیب زیاد خواهد داشت، قدر مسلم. عکاسی جزو در واقع اون بخشی از هنرهای تجسمی که بسیار مدرنه، بسیار منطبق با حرکت‌ها و نوسان‌های این اجتماع، بسیار تحت تاثیر اتفاقاتی که میفته، ولی در این حال آینده خیلی خوبی داره. هیچ دلیلی نداره که نداشته باشه.